24 می اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان و رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی در شهر ترسونزاده جمعیت دارای مسئولیت محدود سپرگروه را به استفاده دادند. کارخانه سپرگروه در دوره سالهای رشد صنعت 2022-2026 و تطبیق هدفهای برنامه دولتی رشد کامپلکس نقلیات جمهوری تاجیکستان برای سال 2025 ساخته شده سمت فعالیت اساسی آن و جمع و وصلسازی ماشین‌های مخصوص حربی و غیر نظامی روانه گردیده است. در کارخانه نوبنیاد که در همکاری با شریکان رشد تأسیس یافته است، در مرحله اول با وارد نمودن قسم‌های علاهیده از خارج مملکت جمع و وصل 17 نمون نقلیات مخصوص به راه مانده شده است و آینده این نشانداد افزایش داده می شود. طور اطلاع داده شد قسم‌های علاهیده برای آماده نمودن نقلیات مخصوص حربی و گرجدنی اساساً از شرکت استریت گروپ امارات متحده عرب دسترس می گردد. اقتدار سالانه کارخانه نوی صنعتی جمع و وصل 120 نقلیات می باشد و آینده با نظرداشت طلبات این رقم افزایش خواهد یافت. ماشین‌های آماده شونده در این کارخانه برای تامین جزء تام‌های قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان نگرانیده شدند. همچنین آینده صادرات آن به کشورهای خارج در نظر است. Сегодня мы представляем открытие совместного предприятия Сипар Групп, которое будет оказывать оказание услуг в производстве специализированной техники для нужд Республики Таджикистан и ближайших регионов. Мы абсолютно новое предприятие, которое открывает возможности для создания новых рабочих мест в Республике Таджикистан. Также у нас есть возможность обучения. تأسیس و به فعالیت آغاز کردن انشاءات نوی صنعت ماشینسازی که در اساس دستور سپارش‌های سرور دولت محترم امامعلی رحمان عملی کرده شد، از اقدام‌های مهم و ثمره بخش در سمت رشد این ساحه در مملکت دانسته می شود. در زمینه به فعالیت آغاز نمودن کارخانه در شهر ترسونزاده 100 نفر با جای کار و معاش خواب تامین گردید. در اساس نقشه کارمندان کارخانه آینده از جانب معروفترین شرکت‌های ماشینسازی ساحوی کشورهای پیشرفته به کورس‌های کوتاه مدت آموزشی جمع و وصلسازی این نمود نقلیات جلب کرده می‌شوند. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان و رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی با روند استحصالات و سنجش تکنیکی اولین ماشین‌های در این کارخانه آماده شده شناس شدند. مطابقت نقلیات کارخانه مذکور از روی بهادهی متخصصان ساحه جوابگو به طلبات و معیارهای جهانی ماشینسازی می باشد. Наша компания производит два разных вида самолетов. Один тренировочно-учебный Л-39, который тоже ваши воздушные силы используют. И второй транспортный Л-410, который, если так сказать, используется для транспорта на маленьких аэропортах и там, где требуется короткая полоса приземления. Какие виды тактических средств связи они будут употреблять? Мы бы хотели наладить производство в Таджикистане, создать совместную компанию и на той основе производить вот эти типы. بنیاد کارخانه نقلیات سازی در جمهوری تاجیکستان از اقدام‌های نظررس در سمت تطبیق هدف چهارم استراتژی صنعتی کنانی با سرعت مملکت بوده، به تاکید مسئولان برای تعمیر و استیصال دیگر نمود تکنیک‌ها در داخل زمینه مساعد را به وجود می‌آورد.